ویدیوی امروز در ارتباط با ذکر معجزه‌گر المذل. همونطوری که میدونیم المذل یعنی خوار و ذلیل کننده و یکی از صفات خداوند بزرگ و متعال هم هست. این ذکر اونقدر جادوییه که باورتون نمیشه. برای اینکه به حرفم برسید تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. غزالی و شیخ شبستری در شرح اسما میگن که این اسمیه که خدای بزرگ و متعال از برکت این اسم مظلومان را از دست ستمگران نجات میده. هر کی بخواد این ذکر را تکرار کنه باید اول گناه را ترک کنه و خلاف شرع انجام نده. اهل تحقیق و عالمان دینی میگن که هر کسی که دشمن قدری داشته باشه و از دشمنی بیرحم اون بترسه و ناتوان باشه وضو بگیره و 2 رکعت نماز بخونه و بعد از اتمام نمازش سجده کنه و 75 مرتبه این اسم رو با تضرع و اعتقاد بخونه و از درگاه حق تعالی بخواد که دشمنش را ذلیل کنه. اون دشمن در هر مقام و مرتبه‌ای که باشه مقهور و معزول میشه. مغربی میگه که هر که را دشمن قوی تهدید بکنه یا لشکر مهاجمی به محلی حمله ور بشه و یا در محاصره خصم بیفته و از دفعش عاجز و ناتوان باشه و قدرت مقاومت در خودش نبینه، در 31 روز هر شبانه روز به نیت آواره شدن دشمنانش 10,000 مرتبه این ذکر را بخونه، اون دشمن با خواری و مذلت رانده میشه. و اگه قصدش هلاک دشمن دینی باشه چون به 40 برساند، یعنی اگه به مدت 40 روز تکرار بکنه اون دشمنش هلاک میشه و از بین میره. اما زنهار در حق مسلمان این کار رو نکنه که برای خودش ضرر داره. خب همراهان عزیز کانال حکیمانه، حالا در باب جادویی بودن و معجزه‌گر بودن این ذکر که قبلا با شما صحبت کردم، اونایی که اهل دعانویسی هستن و به دعانویسی اشتغال دارن میدونن که ملک عطارد رو به واسطه این اسم میتونیم تسخیر کنیم و به خدمت خودمون در بیاریم. به این صورت که اگه شرایط و قواعدی که برای دعانویسی وجود داره و برای استفاده از ذکرها وجود داره رو رعایت کنیم به مدت 60 روز و اگه رعایت نکنیم و بدون ملاحظه و رعایت شرایط و قواعد بیاییم این ذکر را برای تسخیر ملک عطارد استفاده کنیم 90 روز در هر شبانه روزی بشینیم و 10,000 بار در یک محل خلوتی به نیت تسخیر ملک عطارد این ذکر را بخونیم. اگه شرایط را رعایت کنیم در روز 31 ملک عطارد به یک شکل و ظاهر خوبی در مقابل ما مجسم و ظاهر میشه و با ما و با کسی که این عمل را انجام داده اظهار دوستی میکنه و اگه شرایط رعایت نشه روز 90 و گاهی در روز 60 ایشون ظاهر میشن و میگن که ای بنده خدا، از احضار من مقصودت چیست؟ باید بگی که مراد من طرح مودت با توست و از او علم و هنر بخواد. اگر ایشون قبول کنه باید از اون نشانی بطلبید و ایشون نگینی بهتون میده که اسمی در اون نوشته شده و ایشون میان این اسم را هم به اون کسی که این ذکر را و این عمل رو انجام داد آموزش میدن تا هر موقع که بخوان ظاهر بشه و حاضر بشن. اون اسم را 7 بار ذکر میکنه تا اون خواستش را بخواد و این از خواص اسم المذل هست و بهتره با حرف ندا بخونه یا مذل، یعنی بهتره ذکر المذل را بخونیم یا مذل. به یک نکته هم باید اینجا اشاره کنم که برای تسخیر و احضارات باید حتما اجازه از عالم روحانی داشته باشید و یک استادی داشته باشید که تحت آموزش و راهنمایی استاد به احضارات بپردازید، وگرنه اگه بخواین
بدون راهنمایی یک استاد و بدون اجازه استاد به تسخیر و احضارات بپردازید، این اعمال برای شما به جای اینکه مثمر ثمر باشه و فایده داشته باشه، جز ضرر و زیان چیز دیگه ای نداره. این مطلب رو از این باب گفتم که بدونید این ذکر چقدر جادویی و ارزشمنده. اگه از ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که ویدیو را لایک کنید و کانال را سابسکرایب کنید و ویدیو را برای سایر دوستانتون ارسال کنید. منتظر شنیدن نظرات ارزشمندتون در بخش کامنت ها هستیم.